سال 1394 جنگ توی سوریه به اوج خودش رسیده. نیروهای ایرانی یک سلسله عملیاتی رو به نام محرم طراحی کردن تا مناطق اشغالی رو از دست داعش و تروریست‌ها آزاد کنند. کار به جنگ توی حلب رسیده. به سردار سلیمانی پیامی میرسه مبنی بر اینکه سران تروریست‌ها یک روز ظهر توی یه خونه جلسه دارن. یه روز حاج قاسم گفت که خبر دادن که مسلحین یه جلسه‌ای دارن توی جنوب حلب، میتونی خونهشون جلسه‌شون رو بزنی؟ گفتم بله اگه بشه میتونم. بگو کجاست؟ نشون داد، دیدم میشه. تنظیم کردیم، آماده کردیم، حاج قاسم هم اومد. اینا هی ماشینا رو میذاشتن میرفتن توی ساختمون جلسه. ماشینا رو میذاشتن میرفتن ساختمون. یه دوربین هم گذاشتیم فیلم برداری کنه اینا. گلوله رو در اون که قشنگ رفتن توی جلسه، ما خاطر جمع شدیم جلسهشون شروع شده، یه گلوله درخواست کردیم، یه گلوله. این صاف اومد از پنجره رفت تو جلسه اینا. پودر شد اون خونه، اصلا پودر شد. من هیچ وقت حاج قاسم رو به این خوشحالی ندیده بودم. اما ماجرای این عملیات چی بود و ایران از چه سلاحی استفاده کرد تا به این صورت دقیق بتونه یه خونه رو فقط با یه گلوله توپ منهدم کنه؟ تو این قسمت از کمین مدیا به بررسی گلوله‌های هدایت شونده توپخانه که توسط جمهوری اسلامی ایران ساخته شده میپردازیم. تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. از زمانی که اولین توپ‌ها اختراع شدن تا همین الان هنوز یگانه‌های توپخانه جزء جدایی ناپذیری از همه یگانه‌های نظامی و جنگ‌ها هستند. علیرغم اینکه سلاح‌های پیشرفته‌تر با اثرات تخریبی بسیار بالاتری ساخته شدن، اما یگانه‌های توپخانه هنوزم که هنوزه یکی از ارکان اصلی رزم زمینی هستند. استفاده از یگانه‌های توپخانه هم به لحاظ اقتصادی به صرفه است، هم نرخ شلیک بسیار بالایی رو به یگان میده و همین که قدرت جابجایی و تحرک اونها بالاست. برای همین تو حوزه پشتیبانی آتش یه سلاح بسیار خوب و کارآمد حساب میشه. اما تا اواسط دهه 70 همچنان گلوله‌های توپخانه هدایت نشونده بودن، یعنی قابل هدایت نبودن. برای همین وقتی می‌خواستن از این یگان‌ها استفاده کنن مجبور بودن تعداد زیادی گلوله شلیک کنن تا بتونن هدف مورد نظر خودشون رو منهدم کنن یا جلوی پیشروی دشمن رو بگیرن یا هر منظور دیگه رو داشتن محقق کنن. زمانی که جلو رفت و علمی که پیشرفت کرد و کیت‌های هدایت شونده روی مهمات سوار شد، به این نتیجه رسیدن که خب حالا که اومدن موشک‌های هواپیماها و سلاح‌های دیگر رو هدایت شونده کردن، چرا گلوله‌های توپخانه رو هدایت شونده نکنن؟ برای همین اولین بار آمریکایی‌ها اومدن این کار رو انجام دادن و گلوله‌های توپ 155 میلیمتری هدایت شونده رو ساختن. بعد از اونها تو اواسط دهه 90 میلادی روس‌ها هم همین کار رو انجام دادن و یکی از معروف‌ترین گلوله‌های هدایت شونده توپخانه به نام کراسنوپول رو طراحی کردن که تا همین امروز هم کاربرد داره و نقش خیلی خوبی رو تو همین جنگ اوکراین هم ایفا کرده. اما بعد از دوران دفاع مقدس و تو دهه 80 و 90 شمسی، سازمان صنایع دفاع خودمون هم به این فکر افتاد که بتونه گلوله‌های توپخانه رو هدایت شونده کنه. تو راهبردهای نیروهای مسلح خودمونم دیگه چند سالیه که چند تا قابلیت اساسی برای سلاح‌ها تعریف شده. یکی اینکه هوشمند باشن، هدایت شونده و نقطه زن باشن، دارای برد مناسب باشن و دارای قدرت تخریب مناسب باشن. مجموع این ویژگی‌ها باعث شده که الان سلاح‌هایی که تو حوزه رزم زمینی استفاده میشه کم کم آپدیت بشن و به روز بشن و هدایت شونده بشن. کار تا جایی پیش رفته که حتی همین گلوله‌های توپخانه، گلوله‌های خمپاره هدایت شونده هم تولید شده. اواخر دهه 80 بود که گلوله هدایت شونده 155 میلیمتری بصیر توسط صنایع دفاع رونمایی شد. گلوله‌ای که بسیار شبیه به همین کراسنوپول روسی بود. اما طرز کار این سیستم‌های گلوله توپخانه هدایت شونده چطوریه؟ عمدتاً این گلوله‌های توپخانه هدایت شونده دو مدل هدایت میشن، یا هدایتشون لیزریه یا هدایتشون ماهواره‌ایه. عمدتاً تو سیستم‌های روسی هدایت لیزری استفاده میشه، تو سیستم‌های آمریکایی یه سری کیت هدایت ماهواره‌ای رو اونا بسته میشه و باعث میشه که اونا دقیق به سمت هدف هدایت بشن. هرچند آمریکایی‌ها هم نمونه هدایت لیزری به نام گلوله‌های توپخانه اکسکالیبور رو دارن که الان در اختیار اوکراین قرار داره. سیستم به این صورته: شما باید یک نشانگر لیزر یا اصطلاحاً ایزیگنیتور لیزر داشته باشی.
این ایزیگنیتور لیزر بره در جایی مستقر بشه و پرتوهای لیزر رو به سمت هدف بتابونه. بازتاب این پرتو لیزر توسط سنسوری که تو نوک گلوله توپ گذاشته شده دریافت میشه و همینطوری گلوله توپ به سمت منشأ بازتاب این پرتوهای لیزر حرکت میکنه تا بهش اصابت کنه. دقت این سیستم بسیار بالاست. من خودم تو آزمایش پیامبر اعظم 17 از نزدیک شاهد بودم که نیرو زمینی سپاه با همین گلوله‌های هدایت شونده توپخانه یه قایق ماهیگیری کوچولو رو که به عنوان هدف توی آب گذاشته بود و به راحتی تونست هدفگیری کنه و منهدم کنه. داستان این عملیاتی هم که توی سوریه اتفاق افتاد و نیروهای ایرانی تونستن با دقت این مقر جلسه تروریست‌های داعشی رو منهدم کنن همینه. اونا توی این عملیات هم دقیقاً از همین نوع گلوله ها استفاده کرده بودن. منتها فرقش چیه؟ اونجا از گلوله های اصل روسیه استفاده میکنن. قصه این که چطوری این گلوله های روسی به دست ایرانی ها افتاده بوده از این قراره. سردار چارباغی فرمانده توپخانه ایران تو سوریه تعریف میکنه. میگه روز سردار سلیمانی به من گفت که فرمانده توپخانه روس ها توی فرودگاه حلب منتظرت، میخواد تو رو ببین. میگفت منم رفتم به دیدارش، یه آقایی بود به نام ژنرال الکساندر. ایشون تا منو دید برگشت گفت که ما میخوایم یک مدل از سلاح‌های پیشرفته توپخانه رو به شما ارائه بدیم. وقتی توضیح بهم داد دیدم بابا همین گلوله‌های بصیریه که ما داریم خودمون تو ایران استفاده میکنیم. بهش گفتم این چیزی که تو به ما توضیح دادی ما تو ایران داریم تولید میکنیم. اولش تعجب کرد. گفت خب شما اگه تولید میکنین قطعا بلدین باهاش کار کنین دیگه. منم گفتم آره ما بلدیم باهاش کار کنیم. گفت خب بریم تو دیدگاه. میگه با هم دیگه رفتیم تو دیدگاه، چند تا هدف رو برای ما مشخص کرد. یه تعداد از این گلوله‌های کراسنوپول روسی هم به ما داد. منم به نیروهای خودمون تو توپخانه هدف‌ها رو ارائه میدادم. نفر هدایت آتش هم با من بود. اون هم محاسبات دقیق رو انجام میداد و به نیروهایی که پای قبضه‌های توپ بودن اطلاع میداد. میگه برای اولین هدف یه مخزن آب که روی ساختمون چند طبقه بود و به عنوان هدف برای ما مشخص کردن. هدفو زدیم. بعد از اون چند تا هدف دیگر رو برای ما مشخص کرد. هر هدفی که مشخص کرد نیروهای ما با دقت هدف‌ها رو زدن. بعد از اون دیدم این فرمانده روسی یه چیزی رو کاغذ نوشت داد به این مترجم، ما رفت. به مترجم گفتن چی نوشته؟ گفت به روسی به یگانهای آماد خودشون دستور داده تعداد زیادی گلوله کراسنوپول به شما تحویل بدن. بعد از اون با همین گلوله‌های کراسنوپول روسی ایرانی‌ها تونستن توی سوریه اهداف بسیار مهمی از داعشی‌ها رو منهدم کنن. اینجاست که نقش گلوله‌های هدایت شونده توپخانه مشخص میشه. یا اینکه همین چند سال پیش تو جریان گلوله باران‌هایی که سپاه پاسداران علیه مواضع تروریست‌های تجزیه درد تو کردستان و عراق داشت، تصاویری منتشر شد که یگانهای توپخانه قرارگاه حمزه با توپ‌های KH 155 میلیمتری چادرهای انفرادی گروهک‌های تروریستی رو مورد هدف قرار میدادند. هدف بسیار کوچک که زدنش با توپخانه بسیار مشکله، اما به لطف همین گلوله‌های هدایت شونده توپخانه این کار بسیار راحت شده. الان تو نیروهای مسلح ما علاوه بر گلوله‌های توپ 155 میلیمتری بصیر، یکی دیگه از توپخانه‌های ما که بسیار پر استفاده است، یعنی گلوله‌های توپخانه 122 میلیمتری هم هوشمند شدن و اسم اونها رو فاتر گذاشتن. گلوله‌های هوشمند بصیر بین 20 تا 30 کیلومتر برد دارن. گلوله‌های توپخانه 122 میلیمتری هم عمدتاً 14-15 کیلومتر برد دارن که در صورتی که این گلوله‌ها به پیشران مجهز بشن بردشون تا حدود 20-25 کیلومتر هم میرسه. اما نکته که در مورد گلوله‌های توپخانه آمریکایی وجود داره اینه که اونا قبلا از گلوله‌های اکسکالیبر استفاده می‌کردن که همین هدایت لیزری بود. اخیراً یک کیت هدایت شونده به نام 1156 هم روی گلوله‌های توپشون سوار می‌کنن که هدایت ماهواره‌ای داره، یعنی با GPS گلوله توپ رو هدایت می‌کنه به سمت هدف. این سطح از استفاده از GPS و ماهواره توی نیروهای آمریکایی یه نقطه قوته، اما بعضی جای نقطه ضعف هم محسوب میشه دیگه. یعنی اگه این جریان هدایت ماهواره دچار اخلال بشه، یه طیف وسیعی از کاربرد تسلیحات آمریکایی دچار اخلال میشه که قطعا حالا اونا یه فکری برای امنیت شبکه این بساط هم کرد. اما علاوه بر اینها این هوشمندی تو گلوله‌های توپخانه به گلوله‌های سیستم‌های ادواتی هم رسیده. ادوات مثل همین خمپاره اندازهای سنگین 81 120 یا راکت اندازهای سبک مثلا 107 میلیمتری و اینا. الان یه گلوله هدایت شونده خمپاره 120 میلیمتری توی کشور ساخته شده به نام گلوله هدایت شونده میعاد. اونم یه گلوله هدایت لیزریه. دقیقاً کاربردش و طرز کارش مثل همین گلوله‌های توپخانه است.
نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که خب قبلا یه نفر بعد مثلا این نشانگذار لیزری، این ایزیگنیتور لیزر رو برمی داشت تا نزدیکی هدف میرفت لیزر بهش میتابونی، یه سری مشکلات ایجاد می‌کرد. الان دیگه پهپادها هم به این سیستم‌های نشانگذار لیزری مجهز شدن، یعنی بدون اینکه شما نفر رو درگیر هدف گیری بکنی میتونی با پهپاد هم خیلی خوب توپخانه رو هدایت کنی. اتفاقی که توی سوریه به صورت عملی افتاد، توی گلوله باران‌هایی که توی کردستان عراق اتفاق افتاده، به صورت عملی سپاه اونا رو تجربه کرده. همین الان توی قصه جنگ اوکراین یکی از برتری‌های ارتش روسیه به ارتش اوکراین همین استفاده از گلوله‌های هوشمند توپخانه است. یعنی گلوله‌های توپخانه و نرخ شلیک یگان‌های توپخانه ارتش روسیه بسیار بیشتر از ارتش اوکراینه و همین یکی از دلایل برتری روس‌ها بر اوکراینیاست. همین موضوع و تجربه جنگ‌ها و درگیری‌های اخیر به خوبی نشون میده اگر شما تو حوزه رزم زمینی از سلاح‌های هوشمند و هدایت شونده استفاده کنید، اثرگذاریتون توی عرصه رزم به شدت افزایش پیدا می‌کنه. موضوعی که حدود 20 سالی هست توی نیروهای مسلح ما آغاز شده، با یگانهای توپخانه آغاز شده و داره کم کم تو حوزه رزم زمینی راکت‌ها و موشک‌ها رو هم در بر میگیره و باعث شده قدرت آتش نیروهای زمینی ما دقیق‌تر و موثرتر از قبل بشه. ممنون که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. ما تو کمین مدیا مسائل نظامی رو به صورت تخصصی دنبال می‌کنیم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید تا بقیه ویدیوهای ما رو هم بتونید ببینید.